دوستان عزیز، با مقصد پیشرفت کار شما در اساس گذشتن از گرانیسا سرحد با شما توصیه داده میشه که با شرکت امید همکاری پیوستگی داشته باشید. وقتی که شما از نام کانال فاروق نعمت گپ میزنید، به شما 3 شانس از طرف شرکت امید پیشنهاد کرده میشه. یکم کامفورت، دوم کفالت، سوم ای همه مهمش نرخ ارزان کرده میشه، سکیدکا کرده میشه. با این خاطر رقم هایی که در زیر گذاشته میشه رقم های شرکت امید هستند، با او گفتگوی بی‌واسطه داشته باشید. و نفرهایی که کیها حجتتان بود شده است در دل ترس گذشتن از سرحد را دارید، این مسئله مشکلی بودن نمیتواند. تنها با امید گفتگو کنید، این مسئله رو از بین میبرد. رفتیم برادر رو دستگیری میکنیم تا همه کسا پیش رویم. خدا نگهبان. مونیس در خارجان در ترمه بوده است. سلام اکرم. علیکم السلام. بیا بدرالدین. چخیر شما احمد سلامتی خوب باشین. احمد چون دیگه رحمت بدرالدین، احوالی ما خوب. خدا چی حال داری؟ شکرانه الله اکرم. زندگی ها خوب؟ بله ناز گشتیم. زندگی همین است بدرالدین، کاری کن که در زندگی مرد باشی. بله. به خاطر بعضا چیزها وجدانت رو نفروشی، برای که هر فردی که وجدانش رو فروخته است در زندگی یک حیات عذاب کشیده است. راست اکرم. میدونی که اکرم ما خیلی آدم هستیم اکرم، اما وقت همون یک شعور داشتیم اکرم، اما وقت باید مرد شدن نکن. تشکر بدرالدین. و یک چیزی دیگر، سفارشی که من به تو دادم چی شد؟ انیق کردی که مونیس در خارجه با چی کار مشغول بوده است؟ در کجا میخونده است؟ همش فهمیدی بدرالدین؟ بله اکرم. همش دیدم سنجیده برآمدم. راستی یک چی در حیران شدم که همین 5 ساله که گفتم مونیس خارجه ده بود، در خارجه نبوده اکرم، در همین محبس تاجیکستان بوده. چی؟ بله اکرم. در محبس تاجیکستان بوده است؟ بله. بدرالدین تو هوایی گپ میزنی یا این انیق است؟ نه اکرم، من همش دیده برآمدم اکرم خودم. خوب؟ انیق کردم همش و تفتیش کردم، راست بوده که 5 سال در محبس همین تاجیکستان. دارم یکم فکت. بله اکرم. یکم کار بی فرق نمیشه. حجتی که اثبات میکنن که آقای در محبس بود. اوه خولا چی سرهایی رو در زندگی تو بجا میکنی که تو حال که بودنت رو فهمیدن دشوار است، لیکن از این روز و ساعت سر کرده مقابل سمت ساعت حرکت میکنم. خفه میشوی نمیشوی دیگر ارزشی ندارد. تشکر زیاد بدرالدین. جیان نه که ما وقت دارم خدمت کرد. تو برای من در زندگی خدمتگار نیستی و در خدمت من هم نیستی. تو برادر من هستی و همراه من هستی. فهمو است بدرالدین؟ از پس کارها شو. خوب اکرم. من ندار. خوب. من این رو این خیلی نمیمانم خولا.
شده بود؟ نمیدونم. ایستاده امروز فاروق به خانه‌اش آمده بود. گوش کردن خوصی مردی نیست. خاله جان بیا فاروق جان، بیا جانی خاله، بیا بیا بیا. السلام علیکم. السلام علیکم. بیا فاروق جان، خوب هستی؟ اینجاستی. بیا بیا. کدام شما پراند بیا مرحمت. چی قدر شروع غوغا است خاله جان؟ آوازتان با آسمانی هفتم میرسد. با اسم عجیبش دردتان کشوده است. نه هیچی جنگ و غوغا نداشتیم. همین خیلی یک مصلحت کاری بود. همین مونی سنه میدونی همین آوازش بلند کرده گپ میزند. این دروازه همین یک دو چیزا کوبنه شدن فاروق جان. همسایه گفتم گرفته بعد همش بوده خواهدینی که با نبوده. السلام علیکم اکای فاروق. وعلیکم. خیر نیست. نه زکی سلامتی خوب. خوب اکای فاروق. که افالیم. آنی بیاگون شروع غوغا نداشتی؟ آنی قنیق فاروق جان. گفتم که مسئله کاری آخی. بیا پیاله چای گرم گیریم. نه خاله جان. ما روسیگا پس از فوت مادرم در خانه ما رو تا حال یگان مراتبه باز نکرده بودم. روسیگا بعد از اون گریه و ناله‌ای که شما اومده در سر من کردید همین شب تا صبح خوابم نبرد. مسئله مونس خدی. باز گمان نکنی خاله دردتان کشوده بود من چیزی رو شنویده باشم. گوش کرده باشم. نه فاروق جان نه خونه خالت است به حضور آمدن گیر. ما یکم سیر پنهانی نداریم از تو. یکم سیر هم نداریم. کدام وقتی میخوای آمدن گیر؟ همه گم مایلی خاله جان. بخششی زیاد هم گویم ختم نمیکنم. اون کارتی رو که من به شما دادم و اون شیطانی شما همراه فرزند شما در آنجا بود. وقت و ساعتش اومده است که به صاحب اصلیش برگردانی. البته را خالی نه خاله جان. با همون مبلغ یعنی $50,000 که بود تو پگوش برای شما فرصت است. مالش فاروق جان کار کنیم مونیش جان؟ نوچه در دست من است لیکن مبلغ ندارد خالی است. مبلغ شو جو کردی؟ خیلی چه شما من به اجازت شما مبلغ رو صرف نمیکنم. شما یک مغازه کشیدید که مغازه تور در اونجا استفاده بردیم و چه من به اجازت شما نخوام مبلغ رو از سنیمت کنم. من به اجازت شما من یک تینش رو صرف نمیکنم. اکای فاروق ببخشید من کمتر کار دارم سروسی من بعد خیلی معلوم نیست. من هم با تو کار دارم. مالش وقت و ساعتش که میبیاد با تو گم میزنم. مالش اکای فاروق من سروسی من یا نزدیکم بیا بعد خونه. همینجا هستی؟ در همینجا گفتی کار دارم که دیگه سروسی من میبیام بعد یک نیم ساعت پس میبیام اکای من همین خونه هستم یا نزدیکم دارم. مالش خب خاله جان کارتی خالی برای من در کار نیست. برای شما دو روز وقت البته این کارت رو پر کردن با من برمیگردونی. خوب خاله جان؟ مالش فاروق جان بیا بخونم داریم. نه یک چیزی دیگر خاله. در یادتون هست وقتی که من خونه خریدم مادرم یک گپ گفته بودم گویا همین خونه‌ای که شما زندگی میکنید این هم مال من است. فاروق تو منو شوخی میکنی؟ من در نزد شما بیرون کلام مانندی ندارم البته خدا. شما خودتون در یادتون دارید که مادرم وقتی که زنده بودن این گپ رو تاکید کرده بودن. درست است خدا؟ نگی خواتیر نشوید خدا.
من این خانه رو از دست شما نمیگیرم. میدونید به کدام خاطر؟ به خاطری که مادرم در آخر صفحه کتابی قرض‌هایش گفتگی است که من همه قرض‌هایم رو بخشیدم. به این خاطر من به این خانه شما چشم علا نمیکنم. لیکن کارت رو پر کرده درست پس به من آورید. اگر نه آوردید با دیگر سب همراه شما گم میزنم. خدا نگهبان. معنیش فرد جان خوش آمدی. گمان نمیکنم که خوش آمده باشم. چای جان درد و غمت در دل من دنها دو خالی کرده ای منزل من. ای چای جان درد و غمت در دل من دنها دو خالی کرده ای منزل من. امروز که معلوم است بعد سر تو، امروز که معلوم است بعد سر تو آسان نبود آچه یگان مشکل من. آسان نبود آچه یگان مشکل من. ای آچه کمم به تو یک کوی غمم به تو. ای آچه کمم به تو یک کوی غمم به تو. من بچه به آچه با سر خمم به تو. من بچه به آچه با سر خمم به تو. آچه فروخ رفت. مبلغی در میبینم. من از کجا میدونم؟ مبلغی در کجا کردی؟ چه گوش کن؟ صرف کردم، خودم گشتم. تو من خونه سلام کردی، میدونی تو من خونه سلام کردی. چه همه گوش کن. کارت رو مبلغش رو در درونش اندازو به من ته من بوده به که فروختیم. بعد در مسئله کار مسئولیت کن. من به تو گفتم دیگر گپ نمیزنم و چه فهمو؟ تو داری پول، من میدونم که تو مبلغ بسیار داری. بسیار خصیصی نکن. سیمش من وعده کردم مادر جان که دیگر گریه نمیکنم. قامتم رو نیز خم هم نمیکنم. لیک من یک روز نه یک روز من چه تربیه کردم از کجا یک سوی که جمع میکنم این بچه پاش میدیم یک سوی که من پس
پیدا میکنم این پاش میده. ارزیت رو عملی میکنم. ببخش مادر که با خواهری تو چنین رفتار کردم. دیر شد کار رفتن در کار. Якай Фаррух, шумо хеле ҳунаром доште, ма гап надорам Акай Фаррух шумода. Ман даст бардоштагим Акай Фаррух. Созе нағзи саломати хуб ҳама нағз. Буда шумо гуфтем омадам пештон Акай Фаррух. Рости гап ман ҳам дар ту гап надорам Мунис. Гузар инҷошин як чизро маслиҳат кунем. خدا جان از اون چیزی که میترسیدم به سرم آمد. اون چیزی که با چشمم دیدم راست بود. این بچه چی کار کرده؟ من به گفته های مردم باور نکردم. چی کاری کردن؟ اونیست این چی کاری کردن بود. جای تربیه کردنم خطا کردم. آخه من این چیز رو با تو ناموخته بودم. من موادی مخدر رو با تو ناموختم. من همین قدر چیز رو از تو خواهش کردم که دهاتی رو بریستی بر. این چی کاری کردن بود؟ این چی کاری کردن بود؟ تو منو در نزدی برادرت شرمنده کردی. من خواستم که تو دهاتی رو بریستی بری. صد افسوس تو خودت رو مرا پرستی بودی. من این کارو خیلی نمیمونم. مونیس یک گپ رو میخوام از تو پرسم. مرحمت Акай Фаррух ما تیار. پنج سال در خارجه در کدام دولت بودی؟ Акай Фаррух من در خارجه یعنی که در امریکا بودم. گمان نمیکنم که این گفته ای تو راست باشد مونیس. فکر میکنم تاگی کوسه نیم کوسه وجود دارد. تو با من دست داده بودی که از این خاطر حقیقت رو گفت. میدونم من دست دادم
акай Фаррух, ман росташро мегӯям. хуб ман дар хориҷа дар Америка набудам. ман дар турма будам. 5 сол ман дар турма будам. аз кадом ҳисоб? الو انیس جون خوب هستی؟ تینجا هستی سلامتی ها چقدر جانی و چه؟ خوب هستی انیس چخیل گفتن من نمیدونم این مونیس مرا با یک حالت موند که من دیگر دست و پا خورده شدم میدونستی برای چی به من نگفتی زنگ زدم؟ аз ҳисобе ки ана ҷинояти модарамро ман ба гардан гирифтам. шумо худатон нағз медонед ки ман дар ту ҳайрон мешавам мунис. чӣ хеле инсон буданатро низ намефаҳмам. акай Фаррух, ман ислоҳ шудам охир. баъзан ҳақиқатро гам мезанӣ, баъзан аз ҳақиқат мегурезӣ. ман намедонам аз ин зиндагӣ ту чӣ мехоҳӣ. лекин як насиҳат дорам бар ту мунис. агар аз ин пас ҳам ҷиноятҳои кардаи холаамро пӯшонӣ, дигар фикр намекунам ки 5 сол барои ту басанда бошад, дар турма бошӣ. акай Фаррух, рости гап, ман ҳақиқатро мегӯям. ман аз ҳамин рӯз иборат ман дар бари шумо ҳастам. не мунис, ту мардак шав. ман наметавонам туро дар барам гирам. ту манро дуруст фаҳм. ба хотире ки он корҳои кардагии шумо ҳеҷ аз ёди ман намеравад. من هرچی کردم نکردم برای خوشبختی شما کردم، برای آینده شما کردم. من این داروگی رو با خودم نمیبرم، همش رو برای شما کردم. خواستم فرزندانم با سری بلند در زندگی راحت بینن، دستی کمی رو نبینن. این رو باید کنم چی خوشبختی هست که 4 سال من نیستم در خانه. چی خوشبختی هست با دیگر چیز رو هم میدونم و چه من در تورما بدن مونیس رو من میدونم. جونیوچا این رو فراموش کن. این گپ های کهنه من بگذار در سال های کهنه مانند. این رو دیگر به خاطرم نبیار، به خاطر من هم نبیار. فکری دادرت رو کن. فهمیدی که این با مواد مخدر دست میزدگی شده است. من هم مثلا میدونم مقصد زنگیدن چیه؟ мунис, лабай он маблағҳои қарзияеро ки ман ба ту додам, ман дигар дар доираи онҳо фикр намекунам. лекин ҳамчун мардаквор ту ҳам дигар маро ғам надиҳ. акай Фаррух, охир ман чӣ кор мекунам бекор? ман бояд бекор набошам. шумо бизнеси худатонро доред. ту дар бари модарат рӯз шав. ё мунис, маблағҳои қарзияеро ки ба ту додам бармегардонӣ, ё дигар аз пасу аспи аробаи худат мешавӣ. майла шакар, ман фаҳмидам. ман дигар дар гирду атрофи шумо тоб намехӯрам.
من هم دیگر در گرد و اطراف قرضی بین من و تو صحبت نمیکنم. گپ همینجا مورد. حتی مادرت نیز این رو نفهمد. خودو نگهبان. مقصد زنگ زدنی مرا تو نمیدونی. من تنها موندم. میخوام در قناتی من تو باشی، در بری من تو باشی. من تنها موندم. من تکیه به مونیس کردم و خطا کردم. انیس جون یکی لطف کن زودتر خیز بیا به دستی من. بخشی شد نه، من یکان کار کردن نمیتوانم. دیگر نیز به من زنگ نزن. خداوند نگهبان. انیس یعنی من دیگر به شما زنگ نزنم، یعنی من به شما دیگر تکیه نکنم. من به شما دیگر تکیه نکنم، یعنی من دیگر به شما زنگ نزنم. مایلش شیر بچه های اوچه. من دیگر به شما تکیه نمیکنم. سلام علیکم آقای فاروق. سلام علیکم. چطور مرتضی؟ شکر. سلامتی تو؟ بله خوبم. میدونی چیکار کنی؟ چیکار کنم آخه؟ مونیس رو میشناسی ها؟ بله میشناسم. به نزد مونیس رو گپ زن که امانتی آقای فاروق رو برگردون. خوب مالش من این کارو میبینم. من منتظر میشم. مالش خوب. مرتضی در اینجا چی کار میکرده باشد؟ من فهمیدم. به فکرم اکای فاروق روان کردگی است. من عمیق فهمیدم. آوردی؟ آوردم. کنی همون؟ کم نیمی پولش رو آوردم، بعد یک 3-4 روز پس نیمی پول دیگرش رو میبیرم. چرا همشون آوردی؟ کاری نبود. گوش کن مرو. و تو تا پگاه فرصت میدم. فهمیدی مرو؟ همشو گرفتم میبری. مالش اگر نه آوردی؟ مالش فهمیدی؟ مهربان خلاص شدم، به دستی مرتضی زدم. حالا ایستید یک بار جستی موخق، 2 بار جستی موخق. حالا ایستید من به شما از چه زارتون رو نشان میدم. شما نمیدونه که مونیس کی است. حالا ایستید. چرا گریه میکنی؟ گوش کن، با من راستش رو گوی. تو نادختر آمدی. اگر راستش رو گوی 1 عمر من با تو زندگی میکنم. راستش رو گوی. تو نادختری؟
یا که اوچم بدم افتاد تو رو چرا با من نگفته که تو را دختر برای چی؟ من این کار رو این خیلی نمیمونم چرا با من نگفته که چرا با من نگفته که من دختر نیستم برای چی؟ برای چی؟ برای چی؟ مکشم من این کار رو این طور نمیمونم من کاری تو رو میبینم حیوانه حیوان من این کار رو این طور نمیمونم من میدونم که تو با آچه من شریک هستی این کار رو مکشم چرا نگفتی که من دختر نیستم حیوان چرا من این کار این طور نمیمونم اگر من این کار این طور مونم نامی من مونیس نیست حیوان